کند شهر ایران پراشوب و رنج به دو باز گردد مگر تاج و گنج همه موبدان آفرین خواندند و را خسرو پاک دین خواندند به گفتند که از ما تو داناتری به بایست ها بر تواناتری همان کن کجا با در خورد دل اجده ها را خرد بشکرد بفرمود تا نوزر آمدش پیش ابا ویژگان و بزرگان خیش به دو گفت رو پیش سام سوار بپرسش که چون آمد از کارزار چو دیدی بگویش که از این سوگرای ز نزدیک ما کن سوی خانه رای همانگاه برخاست فرزند شاه عبا ویژگان سر نهاده براه سوی سام نیرم نهادند روی عبا جند پیلان پرخاش جوی چوز این کار سام یل آگاه شد پذیره سوی پور کیشاه شد ز پیش پدر نوزر نامدار بیامد به نزدیک سام سوار همه نامداران پذیر شدند عبا پیل و تبیر شدند رسیدند پس پیش سام سوار بزرگان و کی نوزر نامدار پیام پدر شاه نوزر بداد به دیدار او سام یل گشت شاد چنین داد پاسخ که فرمان کنم ز دیدار او رامش جان کنم نهادند خان و گرفتند جام نخست از منوچهر بردند نام پس از نوزر و سام و هر مهتری گرفتند شادی ز هر کشوری به شادی درآمد آمد شب دیریاز چو خورشید رخشنده بکشاد راز خروش طبیره برآمد ز در هیون دلاور برآورد پر سوی بارگاه منوچهر شاه به فرمان او برگرفتند راه منوچهر چون یافت زو آگهی بیاراست دیهیم شاهنشهی ز ساری و آمل برآمد خروش چو دریای سبز اندر آمد به جوش ببستند آیین جوپین وران برفتند با خشت گران سپاهی که از کوه تا کوه مرد سپر در سپر ساخته سرخ و زرد عباکوس و با نای روین و سنج عباتازی از پان و پیلان و گنج از این گونه لشکر پذیره شدند وسی با درفش و تبیره شدند چو آمد به نزدیکی بارگاه پیاده شد و راه بکشاد شاه چو شاه جهاندار بکشاد روی زمین را ببوسید و شد پیش اوی منوچه برخاست از تخت آج ز یاقوت رخشنده بر سرش تاج برخیش بر تخت بنشاختش چنان چون سزا بود بنباختش و ز آن کرکساران جنگاوران و ز آن نردیبان مازندران بپرسید و بسیار تیمار خرد سپه بد سخن یک به یک یاد کرد که نوشه زی ای شاه تا جاودان ز جان تو کوته و بد ده بدگمان برفتم بران شهر دیوان نر ندیوان که شیران جنگی ببر که از تازی اسپان تکاورترند ز گردان ایران دلاورترند سپاهی که سکسار خوانندشان پلنگان جنگی نمایندشان ز من چون به دیشان رسید آگهی از آواز من مغزشان شد تهی به شهرندرون نعره برداشتند از آن پس همه شهر بگذاشتند همه پیش من جنگ جوی آمدند چنان خیره و پوی پوی آمدند سپه جنب جنبان شد و روز تار حسن در فراز آمد و پیش غار نبیری جهاندار سلم بزرگ به پیش سپاه هندر آمد چو گرگ سپاهی به کردار مور و ملخ نبود دشت پیدا نکوه و نشخ چو برخواست زان لشکر گوشنگرد رخ نامداران ما گشت زرد من این گرز یک زخم برداشتم سپه را همان جای بگذاشتم. خروشی خروشیدم از پشت زین که چون آسیا شد بر ایشان زمین. دل آمد سپه را همه باز جای. سراسر سوی رزم کردند رای. چو بشنید کاکوی آواز من چنان زخم کوپال سرباز من بیامد به نزدیک من جنگ ساز چو پیل جیان با کمند دراز مرا خواست کارت به خم کمند چو دیدم خمیدم زراح یزند کمان کیانی گرفتم به چنگ به پیکان پولاد و تیر خدنگ اقاب تکاور برانگیختم چو آتش به دو بر تبر ریختم گمانم چنان بود که سندان سرش که شد دوخته مغز تا مخفرش نگه کردم از گرد چون پیل مست بر آمد یکی تیغ هندی به دست چنان آمدم شهر گمان که از او کوه زنهار خواهد بجان و یندر شتاب و در درنگ همین جستمش تا که یاگد بچنگ چو آمد به نزدیک من سرفراز من از چرمه چنگال کردم دراز گرفتم کمربند مرد دلیر ززین بر گسستم به کردار شیر زدم بر زمین بر چو پیل جیان به دین آهنین دست و گردی میان چو افکنده شد شاه زینگون خار سپه روی برگشت از کارزار نشیب و فراز بیابان و کوه به هر سو شده مردمان همگروه سوار و پیاده ده و دو هزار فگنده پدید آمدن در شمار چو بشنید گفتار سالار شاه برافراخت تا ما فرخ فر کلا چو روز از شب آمد به کوشش سطوح سطوحی گرفته فرو شد به کوه می و مجلس آراست و شد شادمان جهان پاک دید از بد بدگمان به بگماس کوتاه کردند شب به یاد سپهبد گشادند لب چو شب روز شد پرده بارگاه گشادند و دادند زی شاه راه بیامد سپهدار سام سترگ به نزد منوچهر شاه بزرگ چنین گفت با سام شاه جهان کزی در برو با گزیده مهان به هندوستان آتش اندر فروز همه کاخ مهراب و کابل بسوز نباید که او یابد از بد رها که او ماند از بچه اجدها زمان تا زمان زو برایت خروش شود رام گیتی پر از جنگ و جوش هر کس که پیوسته او بود بزرگان که در دسته او بود سر از تن جدا کن زمین را بشوی ز پیوند زحاک و خیشان اوی چنین داد پاسخ که ایدون کنم که کی از دل شاه بیرون کنم به بوسید تخت و بمالید روی بران نام ور بر مهر انگشت اوی سوی خانه بنهاد سر با سپاه بدان بادپایان جوینده راه به محراب و دستان رسید این سخن که شاه و سپهوت فگندند بون خروشان ز کابل همی رفت زال فروهشت لفج و برابرد یال همی گفت اگر اجده یه دو بیاید که گیتی بسوزد به دم چو کابل ستان را بخواهد بسود نخستین سر من بباید درود به پیش پدر شد پر از خون جگر پراندیش دل پر ز گفتار سر چو آگاهی آمد به سام دلیر که آمد زره بچه نرشیر همه لشکر از جای برخواستند درفش فریدون بیاراستند پذیر شدن را تبیر زدند سپاه و سپه بد پذیره شدند همه پشت پیلان به رنگین درفش بیاراست سرخ و زرد و بنفش چو روی پدر دید دستان سام پیاده شد از اسب و بگذارد گام بزرگان پیاده شدند از دروی چه سالار خواه و چه سالار جوی زمین را ببوسید زال دلیر سخن گفت با او پدر نیز دیر نشست از بر تازیسب سمند چو زرین درخشند کوهی بلند بزرگان همه پیش او آمدند به تیمار و با گفتگو آمدند که آزرده گشته است بر تو پدر یکی پوزش آور مکش هیچ سر چنین داد پاسخ که از این باک نیست سرانجام آخر به جز خاک نیست پدر گر به مغزن در آورد خرد همان آو سخن بر سخن نگذرد و گر برگشاید زبان را به خشم پس از شرمش آبن در به چشم چنین تا به درگاه سام آمدند گشاد دل و شاد آمدند فرود آمد از بار سام سوار همان در زمان زال را داد بار چو زال اندر آمد به پیش پدر زمین را ببوسید و گسترد بر یکی آفرین کرد بر سام گرد و زاب دو نرگس همی گل سترد که بیدار دل پهلوان شاد باد روانش گراگنده داد باد ز تیغ تو الماس بریان شود زمین روز جنگ از تو گریان شود کجا دیزه تو چمد روز جنگ شتا بایدن در سپاه درنگ سپهری کجا باد گرز تو دید همانا ستاره نیارد کشید. زمین نسپرد شیر با داد تو، روان و خرد کشته بنیاد تو. همه مردم از داد تو شادمان، ز تو داد یابد زمین و زمان. مگر من که از داد بی بهرم و گرچه به پیوند تو شهرم. یکی مرغ پرورده ام خاک خرد به گیتی مرا نیست با کس نبرد ندانم همی خیشتن را گناه که بر من کسی را بران هست را مگر آن که سام یل هستم پدر وگر هست با این نژادم هنر ز مادر بزادم بیانداختی به کو هندرم جای یه ساختی فگندی به تیمار زاینده را به آتش سپردی فزاینده را تو را با جهان آفرین نیست جنگ که از چه سیاه و سپید است رنگ کنون کم جهان آفرین پرورید به چشم خدایی به من بنگرید ابا گنج و با تخت و گرز گران ابا رای و با تاج و تخت و سران نشستم به کابل به فرمان تو نگه داشتم رای و پیمان تو که گر کینه جویی نیاز درختی که کشتی به بار آرمت ز مازندران هدیه این ساختی هم از کرک ساران بدین تاختی که ویران کنی خان آباد من چنین داد خواهی همی داد من من اینک به پیش تو استادم تن بنده خشم تو را دادم به اره میانم بدون نیم کن ز کابل ما پیمای با من سخن سپه بد چو بشنید گفتار زال برافراخت گوش و فرو برد یال بدو گفت آری همین است راست زبان تو بر راستی بر گباست همه کار من با تو بیداد بود دل دشمنان بر تو بر شاد بود ز من آرزو خود همین خواستی به تنگی دل از جای برخواستی مشو تیز تا چاره کار تو بسازم کنون نیز بازار تو یکی نام فرمایم اکنون به شاه فرستم به دست تو ای نیک خواه سخن هرچه باید به یاد آورم روان و دلش سوی داد آورم اگر یار باشد جهاندار ما به کام تو گردد همه کار ما نویسنده را پیش بنشاندند زهر در سخنها همی راندند سر نام کرد آفرین خدای کجا هست و باشد همیشه به جای. از او یست نیک و بد و هست و نیست همه بندگانیم و ایزد یکی است هر چیز کو ساختن در بوش بران است چرخ روان را روش خداوند کیوان و خورشید و ماه و زو آفرین بر منوچهر شاه به رزمندرون زهر تریاک سوز به بزمندرون ماه گیتی فروز گراگند گرز و گشاگند شهر ز شادی به هر کس رسانند بهر کشنده درفش فریدون به جنگ کشنده سرفراز جنگی پلنگ ز باد عمود تو کوه بلند شود خاک نعل سرفشان سمند همان از دل پاک و پاکیزه کیش به آبش خوراری همی گرگ و میش یکی بنده ام من رسیده به جای به مردی به شستن در آورد پای همی گرد کافور گیرت سرم چنین کرد خورشید و ما سرم ببستم میان را یکی بنده بار عبا جادوان ساختم کارزار انان پیچ و اسوفگن و گرزدار چو من کس ندیدی به گیتی سوار بشد آب گردان مازندران چو من دست بردم به گرز گران ز من گر نبودی به گیتی نشان برآورده گردن ز گردن کشان چنا نجده ها کو ز رود کشف برون آمد و کرد گیتی چو کف زمین شهر تا شهر پهنای او همان کوه تا کوه بالای او جهان را از او بود دل پرحراس همی داشتندی شب و روز پاس هوا پاک دیدم ز پرندگان همان روی گیتی ز درندگان ز تفش همی پر کرگس بسوخت زمین زیر زهرش همی برفروخت نهنگ دو بر کشیدی ز آب به دم در کشیدی ز گردون اقاب زمین گشت بی مردم و چار پای همه یک سر او را سپردند جای چو دیدم که اندر جهان کس نبود که با او همی دست یارست سود به زور جاندار یزدان پاک بیفگندم از دل همه ترس و باک میان را ببستم به نام بلند نشستم بران پیل پیکر سمند به اون گرزه گاف سر به بازو کمان و به گردن سپر برفتم به سان نهنگ دو مرا تیز چنگ و ورا تیز دم مرا کرد پدرود هر کو شنید که بر اجده ها گرس خواهم کشید ز سر تا به دمش چو کوه بلند کشان موی سر بر زمین چون کمند زبانش به سان درختی سیاه زفر باز کرده فگنده به راه چو دو آبگیرش پر از خوند و چشم مرا دید غرید و آمد به خشم گمانی چنان بردمی شهریار که دارم مگر آتش در کنار جهان پیش چشمم چو دریا نمود به ابر سیه بر شده تیر دود ز بانگش بلرزید روی زمین ز زه زهرش زمین شد چو دریای چین برو بر زدم بانگ بر سان شیر چنان چون بابد کار مرد دلیر یکی تیر الماس پیکان خدنگ به چرخن در اون راندم بیدرنگ چو شد دوخته یک کران از دهانش بماند از شگفتی به بیرون زبانش همان در زمان دیگری همچنان زدم بر دهانش بپیچید از آن سه دیگر زدم بر میان زفرش برآمد همی جوی خون از جگر چو تنگ اندر آورد با من زمین برا هختمین گاف سرگرز کین به نیروی یزدان گیهان خدای برانگیختم پیل تن راز جای زدم بر سرش گرزه گاف چهر بر او کوه بارید گفتی سپهر شکستم سرش چون تن جن پیل فرو ریخت زو زهر چون رود نیل به زخمی چنان شد که دیگر نخواست ز مغزش زمین گشت با کوه راست کشف رود پرخون و زرداب شد زمین جای آرامش و خواب شد همه کوه ساران پر از مرد و زن همی آفرین خواندندی به من جهانی بر آن جنگ نزاره بود که آن اژدها زشت پتیاره بود مرا سام یک زخم از آن خواندند جهان زر و گوهر برافشاندند چو زو تن روشنم برهنه شد از نام بر جوشنم فرو ریخت از باور برگستوان و زین این هست هر چند رانم زیان بر آن بوم تا سالیان بر نبود جز از سوخت خار خاور نبود چنین و جز این هر چه بودیم رای سران را سرا بردمی زیر پای کجا من چمانی دمی باد پای به پرداختی شیر درنده در جای کنون چند سال است تا پشت زین مرا تختگاه هست و اسپم زمین همه گرگ ساران و مازندران به تو راست کردم به گرز گران نکردم زمانی بر و بوم یاد تو را خواستم راد و پیروز و شاد کنون این برافراخت یال من همان زخم کوبند کوبال من بدان هم که بودی نماند همی برو گردگاو هم خماند همی کمندی بینداخت از دست شست زمان مرا باجگونه ببست سپردیم نوبت کنون زال را که شاید کمربند و کوپال را یکی آرزو داردن در نهان بیاید بخواهد ز شاه جهان یکی آرزو کن به یزدان نکوست کجا نیکویی زیر فرمان اوست نکردیم بی رای شاه بزرگ که بنده نباید که باشد سترگ همانا که بازال پیمان من شنیده است شاه جهنبان من که از رای او سر نپیچم به هیچ در این روزها کرد زی من وسیج به پیش من آمد پر از خون روخان همی چاک چاک آمدش زستخان مرا گفت بر دار آمل کنی سزاتر که آهنگ کابل کنی چو پرورده مرغ باشد به کوه نشانی شده در میان گروه چنان ماه بیند به کابل ستان چو سر به سهی بر سرش گل ستان چو دیوانه گردد نباشد شگفت از او شاه را کین نباید گرفت کنون رنج مهرش به جایی رسید که بخشای شارد هران کش بدید زبست درد کودید بر بیگناه چنان رفت پیمان که بشنید شاه گسی کردمش بادری مستمند چو آید به نزدیک تخت بلند همان کن که با مهتری درخورد تو را خود نیاموخت باید خرد چو نامه نوشتند و شد رای راست ستت زود دستان و بر پای خواست چو خورشید سر سوی خاور نهاد نخفت و نیاسود تا بام داد چو آن جامعه سوده بفگند شب سپیده بخندید و بکشاد لب بیامد به زین در آورد پای برآمد خروشیدن کرنای به سوی شهنشاه بنهاد روی عبا نامه سام آزاد خوی چو در کابل این داستان فاش گشت سر مرزبان پرز پرخاش گشت برا شفت و سیندخت را پیش خواند همه خشم رودابه بروی براند به دو گفت که اکنون جز این رای نیست که با شاه گیتی مرا پای نیست که آرمت با دخت ناپاکتن کشم زارتان بر سر انجمن مگر شاه ایران از این خشمکین برا ساید و رام گردت زمین به کابل که با سام یارت چخید از آن زخم گرزش که یارت چشید چو بشنید سیندخت بنشست پست دل چار جوگن در اندیشه بست یکی چار آورد از دل به جای که بود جرف بین و فزایند رای و آن پس دبان دست کرده به کش بیا آمد بر شاه خورشید فش به دو گفت بشنو ز من یک سخن شد دیگر یکی کامت هایت بکن تو را گر گرز بحر تن است به بخش و بدان که این شبابستن است اگر چند باشد شب دیریاز بر او تیرگی هم نماند دراز شود روز چون چشم روشن شود جهان چون نگین بدخشان شود بدو گفت مهراب که از باستان مزن در میان یلان داستان بگو آنچه دانی و جان را بکوش و گر چادر خون به تن بر بپوش بدو گفت سیندخت که ای سرفراز بود کت به خونم نیاید نیاز مرا رفت باید به نزدیک سام زبان برگشایم چو تیغ از نیام بگویم به دو آنچه گفتن سزد خرد خام گفتارها را پزد ز من رنج جان و ز تو خواسته سپردن به من گنج آراسته به گفت مهراب بستان کلید غم گنج هرگز نباید کشید پرستنده و اسب و تخت و کلاه بیا رای و باخیشتن بر به راه. مگر شهر کابل نسوزد به ما چو پژمرده شد بر به ما چنین گفت سیندخت که نامدار به جای روان خاست خاردار نباید که چون من شوم چار جوی تو رودابه را سختی آری بروی مرا در جهان اندوه جان اوست کنون با توم روز پیمان اوست ندارم همی اندوه خیشتن از او است این درد و اندوه من یکی سخت پیمان ستد نخست. نخوست خوست به مردی ره چار جست بیا راست تن را به دیبا و زر به در رو به یاقوت پرمایه سر پس از گنج زرش ز بحر نسار برون کرد دینار چون سی هزار به زرین ستام آوریدند سی از اسپان تازی و از پارسی عباطوغ زرین پرستنده شست یکی جام زر هر یکی را به دست پر از مشک و کافور و یاقوت و زر ز پیروزه ای چند چندی گوهر چهل جام دیبای پیکر به زر ترازش همه گونه گونه گوهر به زرین و سیمین دو صد تیغ هند جزان سی به زهراب داد پرند صد و شتر همه ماده سرخ موی صد همه همه کش راه جوی یکی تاج و پرگوهر شاهوار عبا توق و با یارب و گوشوار به سپهری یکی تخت زر بر او ساخته چند گونه گهر برش خسروی بیست پهنای او چو سیصد فزون بود بالای او و آن جند پیلان هندی چهار همه جامه و فرش کردند بار چو شد ساخته کار خود برنشست چو گردی به مردی میان را ببست یکی ترگ رومی به سر برنهاد یکی باره زیرندرش همچو باد بی آمد گرازان به درگاه سام نه آواز داد و نه برگفت نام به کاراگهان گفت تا ناگهان بگویند با سرفراز جهان که آمد فرستاده کابلی به نزد سپه بد یل زابلی ز مهراب گرد آورید پیام به نزد سپه بد جهانگیر سام بیامد بر سام یل پرددار به گفت و بفرمود تا داد بار فرود آمد از اسب سیندخت و رفت به پیش سپهبد خرامید تفت زمین را ببوسید و کرد آفرین ابرشاه و بر پهلوان زمین نسار و پرستنده با اسب و پیل رده برکشیده زدر تا دو میل یکا و یک همه پیش سام آورید سر پهلوان خیره شد کان بدید پرندیشه بنشست بر سان مست به کش کرده دست و سرفگنده پست که جایی کجا مایه چندین بود فرستادن زن چا این بود گر این خواست زو پذیرم همه من گردد آزرده شاه رمه وگر بازگردانم باز از پیش زال برارد بکردار سیمرغ بال برارد سر گفت کین خواسته غلامان و پیلان آراسته برآورد سر گفت کین خواسته غلامان و پیلان آراسته برید این به گنجور دستان دهید به نام مه کابلستان دهید پری روی سیندخت بر پیش سام زبان کرد گویا و دل شاد کام چون هدیه ها را پذیرفته دید رسیده بهی و بدی رفته دید سه بت روی با او به یک جا بودند سمن پیکر و سرف بالا بودند گرفته یکی جام هر یک به دست بفرمود کامت به جای نشست به پیش سپهبد فرو ریختند همه یک به دیگر برامیختند چو با پهلوان کار برساختند ز بیگانه خانه بپرداختند چنین گفت سیندخت با پهلوان که با رای تو پیر گردد جوان بزرگان ز تو دانش آموختند به تو تیرگی ها برفروختند به مهر تو شد بسته دست بدی به گرزت گشاد ره ایزدی گنهکار گر بود مهراب بود ز دلش دیده سیراب بود سر بیگناهان کابل چه کرد کجا اندر آورد باید بگرد همه شهر زنده به رای تو اند پرستنده و خاک پای تو اند از آن ترس کوهوش و زور آفرید درخشنده ناهید و هور آفرید نیاید چنین کارش از تو پسند میان را به خون ریختن در مبند به دو سام یل گفت با من بگوی از آن کت بپرسم به مجوی تو مهراب را کهتری گر حمال مران دخت او را کجا دید زال به روی و به موی و به خوی و خرد به من گوی تا با کی اندر خورد زبالا و دیدار و فرهنگ اوی برانسان که دیدی یکا یک بگوی بدو گفت سیندخت کی پهلوان سر پهلوانان و پشت گوان یکی سخت پیمانت هم نخست که لرزان شود زو بر و بوم و روست که از تو نیاید به جانم گزند نه آن کس که بر من بود ارجمند مرا کاخ و ایوان آباد هست همان گنج و خیشان و بنیاد هست چو ایمن شوم هر گویی بگوی بگویم بجویم بدین آبروی نهفته همه گنج کابلستان بکوشم رسانم به زابلستان جزین نیز هر چیز کندر خورد بیا بد زمن مهتر پرخرد گرفتان زمان سام دستش به دست و را نیک بنباخت و پیمان ببست چو بشنید سیندخت سوگند او همان راست گفتار و پیوند او زمین را ببوسید و بر پای خواست بگفتان چند در نهان بود راست که من خیش زهها کمی پهلوان زن گرد مهراب روشن روان همان مام رودابه ماه روی که دستان همی جان فشاند بروی همه دودمان پیش یزدان پاک شب تیره تا برکشد روز چاک همی بر تو برخان مافرین همان بر جهاندار شاه زمین کنون آمدم تا هوای تو چیست ز کابل تو را دشمن و دوست کیست اگر ما گنهکار و بدگوهریم بدین پادشاهی نه اندر خریم من اینک به پیش تو هم مستمند بکش گر کشی ور ببندی ببند دل بیگناهان کابل مسوز کجا تیر روز اندر آید به روز سخنها چو بشنید از او پهلوان زنیدید با رای و روشن روان به رخ چون بهار و به بالا چو سرو میانش چو غرب و برفتن تزرب چنین داد پاسخ که پیمان من درست است اگر بکسلت جان من تو با کابل و هر که پیوند توست بمانید شادان دل و تندرست بدین نیز هم داستانم که زال زگیتی چو رودا به جویت همال شما گرچه از گوهر دیگرید همان تاج و اورنگ را در خرید چنین است گیتی و از این ننگ نیست ابا کردگار جهان جنگ نیست چنان آفریند که آیتش رای نمانیم و ماندیم با های های یکی بر فراز و یکی در نشیب یکی با فزونی یکی با نهیب یکی از فضایش دلا راسته ز کمی دل دیگری کاسته یکی نامه با لابه دردمند نوشتم به نزدیک شاه بلند به نزد منوچهر شد زال زر چنان شد که گفتی برآورده پر به درآمد در آمد که زین را ندید همان نعل اسپش زمین را ندید بدین زال را شا پاسخ دهد چو خندان شود رای فرخ نهد که پربرده مرغ بیدل شده است از آب مجه پای در گل شده است ارو سر به مهرن درون همچو اوست سزد گر برایند هر دو زپوست یکی روی آن بچه اجده ها مرا نیز بن مای و بستان بها بدو گفت سیندوخت اگر پهلوان کند بنده را شاد و روشن روان چماند به کاخ منندر سمند سرم بر شود با بلند به کابل چونو شهریار آوریم همه پیش او جان نسار آوریم لب سام سیندخت پرخنده دید همه بیخ کین از دلش کنده دید نوندی دلاور به کردار باد برفگند و مهراب را مجد داد که از اندیشه بد مکن یاد هیچ درت شاد کن کار مهمان بسیچ منینک پس نامه اندر دمان بیایم نجویم به رهبر زمان دوم روز چون چشمی آفتاب به جنبید و بیدار شد سرز خواب گرانمای سیندخت بنهاد روی به درگاه سالار دهیم جوی روارو بر آمد ز درگاه سام مهبانوان خواندندش به نام بیامد بر سام و بردش نماز سخن گفت با او زمانی دراز به دستوری باز گشتن به جای شدن شاد من سوی کابل خدای دگر ساختن کار مهمان نو نمودن به داماد پیمان نو و را سامیل گفت برگرد و رو بگو انچه دیدی به مهراب گو سزابار او خلعت آراستند ز گنج جنچ پرمای تر خواستند به کابل دگر سام را هرچه بود ز کاخ و ز باغ و ز کشت و درود دگر چار پایان دوشیدنی ز گستردنی هم پوشیدنی به سیندخت بخشید و دستش به دست گرفت و یکی نیز پیمان ببست پذیرفت مردخت او را به زال که باشند هر دو به شادی همال سرفراز گردی و مردی دویست به دوداد و گفتش که ای در ماییست به کابل به باش و به شادی بمان از این پس ما ترس از بد بدگمان شگفته شدن روی پژمرد ماه به نیکختری برگرفتند راه پس آگاهی آمد سوی شهریار که آمد زره زال سام سوار پذیره شدندش همه سرکشان که بودند در پادشاهی نشان چو آمد به نزدیکی بارگاه سبک نزد شاهش گشادند راه چون نزدیک شاه درآمد آمد زمین ببوسید و بر شاه کرد آفرین زمانی همی داشت بر خاک روی به دو دل شاه آزرم جوی بفرمود تا رویش از خاک خشک ستردند و بربی پراگند مشک بیامد بر تخت شاه هرجمند بپرسید از او شهر یار بلند که چون بودی ای پهلو راد مرد بدین راه دشوار با باد و گرد به فر تو گفتا همه بهتری است ابا تو همه رنج رامشگری است از او بستدان نامه پهلوان بخندید و شد شاد و روشن روان چو برخاند پاسخ چنین داد باز که رنجی فزودی به دل بر دراز ولیکن بدین نامه دلپذیر که بنوشت با درد دل سام پیر اگرچه مرا هست از این دل دوژم؟ برانم که نندیشم از بیشکم بسازم برارم همه کام تو گرین است فرجام آرام تو تو یک چند اندر به شادی به پای که تا من به کارت زنم نیک رای به بردند خالیگران خان زر شهنشاه بنشست با زال زر بفرمود تا نامداران همه نشستند بر خان شاه رمه چو از خان خسرو به پرداختند به تخت دگر جای می ساختند چو می خورده شد نام بر پور سام نشست از بر اسب زرین ستام برفت و بپیمود بالای شب پرندیش دل پر ز گفتار لب بیامد به شبگیر بست کمر به پیش منوچهر پیروزگر بر او آفرین کرد شاه جهان چو برگشت بستودشان در نهان بفرمود تا موبدان و ردان ستار شناسان و هم بخردان کنند انجمن پیش تخت بلند به کار سپهری پژوهش کنند برفتند و بردند رنج دراز که تا با ستاره چه دارند راز سه روزندران کارشان شد درنگ برفتند با زیج رومی به چنگ زبان برگشادند بر شهریار که کردیم با چرخ گردان شمار